حتما همه شما ویدیو وایرال شده لو رفتن خیانت 2 نفر توی کنسرت کولدپلی رو دیدین و در موردش شنیدین. دوستان و مراجعه کننده های زیادی در موردش با من صحبت میکردن و دوست داشتن که یه مقداری در مورد این موضوع و این که چرا این اتفاق افتاده یه صحبتی و یک پستی رو داشته باشیم با هم. ما میخوایم بررسی کنیم که اصلا چرا یه همچین اتفاقی افتاده. ماجرا از این قرار بوده که 2 نفر که توی شرکتی کار میکردن، یه خانم و آقایی که حالا یه نفر رئیس شرکت بوده، یه نفر دیگه یه مقام دیگه تو اون شرکت داشته و هر دو متأهل بودن و دارای همسر و فرزند بودن. اینها توی اون شرکت با هم دوست میشن و با هم به خانواده هاشون خیانت میکنن و اینها بر حسب اتفاق یک کنسرتی رو میرن و در اون کنسرت در حالی که در حال حالا به آغوش کشیدن هم بودن، دوربین ها اونها رو شکار میکنن، شکار لحظه ها، و به این صورت خیانتشون لو میره. اتفاق عجیب و سوال مهم اینه که چطور این 2 نفر فکر نکردن که در یک همچین کنسرت معروفی احتمال لو رفتنشون هست و ممکنه توسط افراد دیده بشن. چرا یه همچین احتمالی رو ندادن و چرا این اتفاق افتاده؟ من میتونم این موضوع رو با توجه به چارت CBT براتون توضیح بدم. هر فردی وقتی در شرایط غیر منتظره قرار میگیره، واکنش غیر ارادی رو از خودش نشون میده که در ذهن ناخودآگاهش به اون فکر کرده بوده. چیزی که باعث شده این ویدیو وایرال بشه، واکنش غیر ارادی عجیب این 2 نفر بوده. یعنی وقتی دوربین روی اونها قرار میگیره، یه نفرشون فرار میکنه و یه نفرشون قایم میشه. یعنی رفتار غیر عادی عجیبی رو نشون میدن و همون رفتار غیر ارادی عجیبشون باعث شد که ویدیوشون وایرال بشه و توجه جهان بهشون جلب بشه. این نشون میده که این 2 نفر در خلوت خودشون، در ضمیر ناخودآگاهشون، هرگز پیشبینی لو رفتن رو انجام نداده بودن و در موردش فکر نکرده بودن. برای همین یه همچین رفتار غیر ارادی عجیبی رو از خودشون نشون دادن که باعث شد تمام دنیا به اونها توجه کنه. ببینید، موضوع خیانت هم از نظر شخصی و هم از نظر اجتماعی موضوع منفور و غیر قابل قبول هست و در موردش جای بحثی نیست. ولی این ماجرا میتونه یک درس‌هایی رو به همه ما بده. میخوایم ببینیم چه کار کنیم که فکر و عملمون با همدیگه هماهنگ باشن. ذهن ما که تولید کننده افکار هست، وظیفش اینه که ما رو زنده نگه داره. یعنی ما رو در حالت زنده بودن نگه داره. survival mode. خب این موضوع هم میتونه یه موضوع مثبت و خوب باشه و هم میتونه جنبه‌های منفی و بد داشته باشه. بذارید اول در مورد جنبه مثبتش صحبت کنم. قبل از اینکه توی موقعیتی قرار بگیرید، حالا چه موقعیت مالی باشه، میخواین سرمایه گذاری کنید، چه موقعیت اجتماعی باشه، چه موقعیت بیزنسی باشه، چه موقعیت خانوادگی باشه، چه موقعیت کاری باشه، قبل از اینکه توی اون شرایط قرار بگیرید، ذهن میتونه سناریوهای مختلفی رو برای هر کدوم از این حالتها در نظر بگیره و راه حل‌هایی رو براش پیش بینی کنه که شما در صورت برخورد با هر کدوم از اون آپشن ها هیچ وقت در حالت سورپرایز قرار نگیرید. اما نکتهش این هست که این کار باید کاملا کنترل شده باشه، چون اگر مدام ذهن شما در حال سناریو سازی باشه، شما دچار حالت اضطراب میشید، اعتماد به نفستون میاد پایین، دچار مشکل عدم اعتماد به افراد میشید، نمیتونید به کسی اعتماد کنید و حالت تشویش خاطر بهتون دست میده. خیلی مشکلات مختلفی رو میتونه اضافه کنه به شما. یعنی شما به جای اینکه بیاید یه مشکلی رو برای خودتون حل کنید، یه مشکل بزرگی رو بر مشکلات خودتون اضافه میکنید. پس بسیار مهم هست که این سناریو سازی توسط ذهن باید کنترل شده و طبق یک تکنیک مشخص انجام بشه. من تو ویدیوهای بعدی که در مورد تکنیک‌های کنترل افکار صحبت میکنم، براتون توضیح میدم که چطور ذهنتون رو مثل یک ابزار در دست بگیرید و کنترل کننده باشید. یعنی شما هستید که تصمیم میگیرید چه مقدار فکر رو تولید کنید و
چه زمانی هست که فکر رو استاپ کنید. شما باید این قدرت رو داشته باشید که هر زمان که لازم بود فکر رو استاپ کنید. وقتی که شما این توانایی کنترل افکارتون رو داشته باشید، یعنی هر موقع که بخواید اون موتور تولید افکار رو به راه بندازید، ازش استفاده کنید، راه حل پیدا کنید، افکار تولید کنید و هر موقع که لازم دونستید که دیگه کافی هست بتونید همونجا استاپش کنید و کنترلش کنید. وگرنه همونطور که بهتون گفتم این تولید افکار و سناریو سازی ها میتونه گفتگوهای اذیت کننده ذهنی ایجاد کنه، میتونه نگرانی و اضطراب‌های شدید ایجاد کنه، میتونه اعتماد به نفس شخص رو تحت تاثیر منفی قرار بده. پس بنابراین میبینید که وقتی که طبق این چارت شما بتونید افکار درست رو تولید کنید و اون واکنش های درست رو پیش بینی کنید، شما توی عمل انجام شده قرار نمیگیرید و بسیاری از سورپرایز ها رو جلوگیری میکنه. میتونید اون عمل رو درست رو انجام بدید.